هیچ میدونستین که اولین مومیایی که در طول تاریخ و اسطوره‌های کهن مصری به وجود اومده مربوط به خدای اوزایریس، یکی از مهمترین و کهن‌ترین خدایان مصریه که اتفاقاً در جریان تکه تکه شدنش توسط برادرش فالوسش برای همیشه گم شد. بذارید از اینجا شروع کنم که اسطوره اوزایریس مفصل ترین و تأثیرگذارترین داستان در اساطیر مصر باستانه و مربوط به قتل خدای اوزایریس، پادشاه اولیه مصر و عواقب این قتله. اسطوره اوزایریس عمیقاً در دین مصر باستان تأثیرگذار بوده و بین مردم عادی به صورتهای مختلفی مثل داستان دو برادر رواج زیادی داشته، یا داستان دیگه‌ای که در اون فالوس یه شخصیت توسط ماهی خورده میشه و او بعدتر میمیره و دوباره زنده میشه. حداقل از زمان متون اهرام فراعنه امیدوار بودن که پس از مرگشون از داستان بازگردوندن اوزایریس به زندگی و حکومت اون بر قلمرو مردگان الگو برداری کنن. یکی از دلایل محبوبیت این اسطوره معنای مذهبیشه که دلالت میکنه به این که هر انسانی میتونه یه زندگی خوشایند پس از مرگش داشته باشه. دلیل دیگه‌اش اینه که شخصیت‌ها و احساسات تو این اسطوره خیلی یادآور زندگی افراد واقعی و به طور خاص وفاداری و فداکاری خانواده رو در روابط بین اوزایریس، همسرش آیزیس و پسرشون هوروس نشون میده. بذارین قبل از پرداختن به متن اسطوره شخصیت‌های اصلی اونو معرفی کنم. اله آیزیس که از مهمترین خدایان مصر باستان بود و روزگاری از انگلستان تا افغانستان پرستش میشد. او 3 برادر و خواهر داشت: اوزایریس، ست و نفتیس که فرزندان گب خدای زمین و نات الهه آسمون بودند. آیزیس الهه‌ای عزادار بود. چرا؟ در طول داستان دلیلش رو متوجه میشین. به عنوان الهه عزا، آیزیس خدای اصلی در مناسک مرتبط با مردگان بود و شفادهنده جادوگر که بیمارا رو شفا میداد و مرده ها رو زنده میکرد. آیزیس به عنوان مادر الگوی همه زنان بود و پیوندهای محکمی با پادشاهی مصر داشت. اغلباً به عنوان زنی زیبا با لباس و غلاف و نشان هیروگلیف تاج و تخت و قرص خورشیدی و شاخ گاو بر سر نشون داده میشد. در متون اهرام مصر مربوط به حدود 2350 تا 2100 قبل از میلاد بارها و بارها از آیزیس نام برده شده که در اون او به یه پادشاه مرده کمک میکنه. پادشاهی که همسر و برادرش بود، اوزایریس. در افسانه اومده که آیزیس که با اوزایریس پادشاه مصر ازدواج کرد، ملکه‌ای بود که از شوهرش حمایت میکرد و به زنان مصری آموزش بافت و پختن و دم کردن آبجو رو میداد. اما ست برادر اوزایریس کینه او رو به دل داشت. بر اساس متون الواح قدیمی و یک طلسم که در اهرام پیدا شده، اوزایریس با همسر ست، نفتیس که البته خواهر خودش هم می شده رابطه داشته و همینم موجب کینه‌توزی ست شده بود. بنابراین ست نقشه‌ای برای کشتنش کشید. اوزایریس رو توی صندوقچه چوبی تزیین شده با طلا به دام انداخت و روی صندوقچه رو با سرب پوشوند تا اوزایریس راه فراری نداشته باشه. ست صندوقچه رو که عملاً تابوت اوزایریس شده بود به رود نیل انداخت و با ناپدید کردن برادر خودش رو به عنوان پادشاه مصر معرفی کرد. آیزیس که نتونسته بود شوهرش رو فراموش کنه به سوگ سنگینی نشست و همینم موجب شد که در دوران پادشاهی جدید، زمانی که مرگ و تجدید حیات اوزایریس با طغیان سالانه رود نیل که مصر رو بارور می‌کرد همراه شده بود، آبهای نیل با اشکهای ماتم آیزیس برابر شد. آیزیس همه جا رو در جستجوی شوهر مرده زیر و رو کرد. در نهایت اوزایریس رو که هنوز در صندوقچه گیر افتاده بود کشف کرد و جسدش رو به مصر برگردوند. ست که متوجه برگردوندن صندوقچه شده بود با عصبانیت برادرش رو به 42 قطعه تیکه تیکه کرد و تیکه ها رو در 42 استان مختلف مصر پراکنده کرد. همینجا یه نکته خیلی جالب رو بهتون بگم.
در هیچ کدوم از متن‌های کهن مصری با وجود اشاره به قتل اوزایریس توصیف دقیقی از قتل و مرگ او نیومده و هرگز به وضوح وصف نشده، چون مصری‌ها معتقد بودند که کلمات نوشته شده قدرت تأثیرگذاری عجیبی بر واقعیت دارن و بنابراین از نوشتن مستقیم درباره رویدادهای عمیقاً منفی مثل مرگ اوزایریس اجتناب می‌کردند. برگردیم به اسطوره. آیزیس از تلاش باز نایستاد. با تبدیل شدن به پرنده و کمک خواهرش نفتیس تونست بخش‌هایی از بدن شوهر مردش رو پیدا کنه و در کنار هم قرارشون بده. اما فالوس اوزایریس هیچ وقت پیدا نشد، چون توسط ماهیان رودخونه خورده شده بود. آیزیس با استفاده از قدرت جادویی خودش و کمک آنوبیس، اوزایریس رو با نوعی باندپیچی خاص نه زنده و نه مرده تبدیل به مومیایی کرد. به این ترتیب اوزایریس اولین مومیایی در تاریخ کهن مصر شد و تلاش خدایانی چون آیزیس و نفتیس و آنوبیس برای بازگردوندن جسد او مبنای اساطیری برای اعمال مومیایی کردن مصریان شد که به دنبال جلوگیری و معکوس کردن پوسیدگی پس از مرگ بودند. به هر حال 9 ماه بعد از تکمیل شدن بدن اوزایریس به شکل مومیایی، آیزیس پسری به نام هوروس به دنیا آورد. البته در برخی از طلسم‌های کهن هرمی اومده که آیزیس از طریق صاعقه باردار هوروس شد و برای پنهون کردن هوروس از چشم ست مدت‌ها لابلای انبوهی از پاپیروس در دلتای رود نیل روزگار گذروند. این مکان رو آخبیتی و بعدها لانه هوروس نامیدن. اوزایریس که احیای بدنش دائمی نبود و فقط فرمان روای دوات، قلمرو دوردست و مرموز مردگان شده بود، مجبور شد که به کلی به دنیای زیرین بره و پادشاه مردگان بشه. به این ترتیب اوزایریس نقشی دوگانه در جهان مصری داشت. او هم خدای باروری بود و هم مظهر پادشاه مرده و دوباره زنده شده. این نقش دوگانه با مفهوم مصری پادشاهی الهی فراعنه ترکیب شد. پادشاه در هنگام مرگ به اوزایریس خدای عالم اموات تبدیل می شد که درسته که زنده نبود اما مرده هم نبود و پسر اون پادشاه مرده با هوروس خدای آسمان نماد پردازی می شد. حرف از هوروس به میون اومد. بذارید درباره جنگ نهایی هوروس و ست هم براتون بگم. در نسخه کهن اومده که ست از طریق تعرض جنسی میخواست هوروس رو نابود کنه، چون میتونه سم خودش رو از این طریق وارد بدن هوروس کنه، اما موفق نشد. آیزیس هم به تلافی سم هوروس رو وارد بدن ست کرد. روی پیشونی ست ناگهان قرص سرخ و درخشانی ظاهر شد و به این ترتیب توث خدای خرد و حکمت و نگارش متولد شد. در یه نسخه کهن دیگه هم اومده که سس و هوروس به مسوله کردن بدن رقیب رو آوردن تا اونو تضعیف کنن. ست چشم هوروس رو از سر او جدا کرد. این نکته خیلی در کیهان شناسی مصر اهمیت پیدا کرد، چون این چشم به سرقت رفته نشون دهنده طیف گسترده‌ای از مفاهیم در دین مصریه. مثلا یکی از نقش‌های اصلی هوروس به عنوان خدای آسمان بود و چشم راست او خورشید و چشم چپ او ماه تصور می‌شد. بنابراین دزدی یا نابودی چشم هوروس با تاریک شدن ماه در طول چرخه اون یا در حین کسوف برابر شده بود. به پایان داستان برسیم. در نهایت با وساطت گپ پدر ست، او و هوروس با هم آشتی کردن و هوروس تونست تاج و تخت مصر رو به دست بگیره و به این ترتیب پس از دورانی از آشوب، نظم و آسایش به مصر برگشت. آیزیس با سرپناهی که برای فرزندش در اختیار او قرار داد، شخصیت یک الهه محافظ رو به خودش گرفت. اما جنبه اصلی او جادوگری عجیبش بود که قدرتی فراتر از همه خدایان بهش میداد. چندین و چند روایت از قدرت جادویی او گفته که بسیار قوی‌تر از قدرت اوزایریس و حتی رع بوده. از اسکندریه مصر پرستش آیزیس به یونان و روم رفت و تصاویر او در حال شیر دادن به هوروس بعدها بر هنرمندان اولیه مسیحی که مریم باکره رو با عیسی کودک به تصویر می‌کشیدند تأثیر گذاشت. نویسنده‌های رومی یونانی خدای اوزایریس رو با خدای دیونیسوس
ایزد متأخر شراب در دوران هلنیستی مرتبط کردند.